اگه توی بچگی شنونده مشکلات والدینت بودی یا همیشه باید مراقب خواهر یا برادر کوچیک‌ترت می‌شدی، پس به تماشای این ویدیوی خیلی مهم خوش اومدی. ما در مورد فرزند والد حرف میزنیم و بالاخره وقتشه اثراتش رو روی زندگی امروزمون بررسی کنیم. من امروز میخوام درباره سندرم فرزند والد صحبت کنم. نه به زبون کتاب‌های خشک روانشناسی، بلکه به زبون خودمون. میخوام ببینیم این نقش اجباری چطور ما رو توی بزرگسالی به یک ابرقهرمان خسته تبدیل کرده و چطور میتونیم ازش رها بشیم. ببین، قضیه اینه. فرزند والد به اون کودک میگن که مجبور شده به جای یکی از والدینش باشه. فشار میتونه دو نوع باشه. 1. فرزند والد ابزاری، یعنی مسئول کارهای فیزیکی و عملی خونه بودی. مثلا آشپزی میکردی، از خواهر یا برادر کوچیکترت مراقبت میکردی یا یه جورایی حساب کتاب خونه رو با تو بوده. 2. فرزند والد احساسی، و این بخش سخت‌تره. تو کسی بودی که مجبور بودی حال بد پدر یا مادرت رو خوب کنی، شنونده مشکلات عاطفی اونها باشی. تو تبدیل شدی به تراپیست رایگان خونه. این اتفاق باعث شد تو یه مهارت وحشتناک کسب کنی: بچگی نکردن. حالا اون کودک مسئولیت پذیر توی جسم یه آدم بزرگ گیر کرده و داره این کارها رو با ما میکنه. مشکل تو تعیین مرزها. چرا نمیتونی نه بگی؟ چون توی بچگی اگه نه میگفتی کل سیستم خونه به هم میریخت. تو یاد گرفتی که ارزش تو به میزان خدمتیه که به دیگران میکنی. برای همین توی بزرگسالی اگه یکی ازت کمک بخواد، حتی اگه کار خودت مهمتر باشه، نمیتونی بگی نه و در نهایت از درون خالی میشی. کمالگرایی و ترس از شکست. ما همیشه دنبال کمالیم. چرا؟ چون توی کودکی اشتباه کردن برای ما یک انتخاب نبود، یک فاجعه بود. اگه شکست میخوردی یا تنش بیشتر به خانواده وارد میکردی یا کسی که دوستش داشتی آسیب میدی. این ترس الان توی محل کار، توی روابطت، حتی توی خونت نشسته و اجازه نمیده از خودت راضی باشی. احساس پوچی و از دست دادن هویت. این یکی خیلی عمیقه. تو هیچ وقت نفهمیدی واقعا کی هستی. تو همیشه نقش یک والد، یک مراقب یا یک حامی رو بازی کردی. تو همیشه داشتی به نیازهای دیگران فکر می‌کردی. به عنوان یک آدم بزرگ وقتی تنها میشی ممکنه احساس کنی که هیچ علاقه‌مندی یا آرزوی واقعی نداری، چون هویت تو با مراقبت کردن گره خورده. اما اگه یک خبر خوب وجود داشته باشه، اینه که ما قهرمان‌هایی هستیم که زنده موندیم. ما ابرقدرت همدلی داریم. هیچ کس به اندازه ما نمیتونه درد پنهان یک آدم رو تشخیص بده. ما از کودکی متخصص خوندن فضای احساسی آدم‌ها بودیم. ما مدیر بحرانیم. ما توی بدترین شرایط ایستادیم و کارها رو جمع کردیم. وقتی بقیه جا میزنن، ما میتونیم منطقی تصمیم بگیریم. اینها سرمایه‌های بی‌نظیر هستند. حالا باید به اون کودک درون خسته کمک کنیم. این 5 گام رو شروع کن. 1. مرزهای جدیدت رو تعریف کن. هر روز 1 بار نه بگو. حتی برای یه چیز کوچیک. تمرین کن که نیاز خودت رو توی اولویت قرار بدی. این خودخواهی نیست. این مراقبت از خوده. 2. اجازه بده دیگران هم قوی باشن. سخت‌ترین کار اینه که کنترل رو رها کنی. وقتی کسی کاری رو به روش تو انجام نمیده، سخت نگیر. بذار بقیه هم مسئولیت زندگی خودشون رو به عهده بگیرن. تو مسئول دنیای اطرافت نیستی. 3. بچگی کن و لذت بی هدف ببر. برو دنبال کارهایی که توی کودکی بهت اجازه داده نشده انجام بدی. بازی کن، بی هدف راه برو، نقاشی کن، یا حتی به خاطر یه چیز احمقانه و ساده از ته دلت بخند. هدف لذت بردن از هر چیزیه. 4. با گذشتت صلح کن. درک کن که اون مسئولیت سنگین انتخاب تو نبوده. تو اون زمان بهترین کاری رو کردی که میتونستی. خودت رو به خاطر نقش‌هایی که مجبور بودی بازی کنی ببخش. 5. کمک بگیر. اگه این فشارها خیلی زیاده، از یه تراپیست یا مشاور کمک بگیر.
یه متخصص میتونه بهت کمک کنه اون بارهای روانی رو از روی دوشت برداری. دوست من، تو دیگه مجبور نیستی اون کلاه سنگین مسئولیت رو روی سرت بذاری. تو حق داری استراحت کنی، ضعیف باشی و مورد حمایت قرار بگیری. تو برای ما ارزشمندی، نه به خاطر کاری که انجام میدی، بلکه به خاطر کسی که واقعا هستی. حالا نوبت توئه. کدوم یکی از این علامت‌ها رو بیشتر توی خودت می‌بینی؟ یا بزرگترین چالش تو برای رها کردن کنترل چیه؟ توی کامنت‌ها برام بنویس. بیا یه فضای امن بسازیم تا همه ما بتونیم این تجربه‌های مشترک رو با هم به اشتراک بذاریم. اگه این ویدیو به دردت خورد، دکمه لایک رو فراموش نکن بزنی. تا ویدیوی بعدی به خودت آسون بگیر و یادت باشه استراحت حق توئه.